تو 4 سمستر از کمرای ماستی. در 3 سمستر در بین شاگرد اول و 2 و 3 در رفت آمد بودی. این سمستر چی شد که اینقدر وضعیت درست بد شد؟ چی شده؟ چرا رکای تمام شد و خاموش است؟ فکرت بگی منور که باز بیابت میکنم. چی گپ شده؟ امروز مرا در اداره کورس خواستن، هر چیزی که دلشان شد برام گفتن. کود کردی خدا ملا صاحب. منور خواهش میکنم مزاحمت نکن. با نظرت چطور میشه به درسای ریاضی کمک کرد؟ با ما چی؟ باید از پدرش برش معلوم پیدا کنم. چرا نمیکنم؟ مادر؟ یک دقیقه گوشی در گوش باشه ببینم رضیه چی میگه. چی شده دختر؟ مادر، استاد پیدا کردیم استاد. با اجازه. خوش آمد. بفرمایید بشین، خواهش میکنم. احمد بچیم چیزی که رضیه میگه راست است؟ حاضر هستی در درساش امروز کمک کنی؟ من از اول برای خدمت کردن به این خانواده اینجا آمدم و اگر نیاز باشه جانم فدا میکنم. ولی یک خواهش دارم. از سواد داشتن با حاجی صاحب چیز نگوین لطفا. آرزوی من سلامتی توز بچیم. باور کو از وقتی که خبر شدی در درسای رضیه امروز کمک میکنی بسیار مرا خوش ساختی. از اینکه تو آدم فهمیده استی از روز اول من شک نداشتم، اما از باسواد بودنت خبر نداشتم بچیم. درسای رضیه امسال بسیار سخت شده. پدر زیاد کوشش کرد که برش معلم پیدا کنه اما نتونست. بودن تو پیش ما یک نعمت است بچیم. خواهش میکنم کمک به درس رضیه خو هیچ. گفتم اگر نیاز باشه جانم فدا میکنم. خدا جانت جور داشته باشه بچیم. امی که پیش ماستی خودش یک نعمت الهی است.
و علیکم سلام. یک دفعه بیا کارت دارم. این آدم با پنهان کردن سوادش خدا میدونه که چه چیزای دیگری از ما پنهان کرده. من میگم همین آدم یا سر رضیه دل بسته یا در مال و منال و ثروت ما چشم دوخته. ای چی گپاست که میزنی؟ خودت بار بار ازش تعریف تمجید نمیکردی؟ او تعریف تمجیدات زمانی بود که من نمیفهمیدم این آدم با سواد است و نمیفهمیدم که قدر پنهانکار است. میا جان، احمد چیز را پنهان نکده. ای که بار بار امتحانش کردی و جواب مثبت ازش دیدی بازم بالا شک کردی، باید به عقل خود شک کنی. پدرم رویم کار داشتین؟ میشه. امروز بین تو و احمد چی اتفاقی افتاد؟ اما چیز به پدرت گفتم که احمد در سامرایت کمک میکنه، هیچ باورش نمیشه. پدر جان امروز روی اولی درسای من مرور میکردم و نتونستم که سوالای من حل کنم. احمد آمد. برش گفتم که مزاحمت نکن. برام گفت که میتونه امرایم همکاری کنه تا درسای من بخوانم. چند تا از سوالای من به طریقه بسیار آسان برام حل کرد و گفت اگه خواسته باشم از این بابات میتونه که در درسای من امرایم کمک کنه. توضیحاتی که داد کلش درست بود؟ بله. احمد از استادای ما که با سوادتر است. میخوایم که با گوشایم بشنوم و با چشمایم ببینیم که آدم چقدر با سواد است. اما پدر، احمد از ما و مادرم قول گرفته بود که در این مورد به شما چیزی نگیم. تشویش نکن دخترم. تو برو داخل اتاق احمد، من از بیرون دروازه گوش میگیرم. برو بچه من روی پدرت. کی است؟ شما هستین رضی خانم. ببخشین اتاق من لیاقت شما رو نداره. خوب بود صدای میکردین میامدم خدمتتون. با خاطر تشکر کردن آمدیم. استاد پیش شاگرد میره یا شاگرد پیش استاد؟ رضی خانم سواد ما قدر نیست که نام استاد سر خود بارم. فقط کمی از درسایت میفهمم و کوشش میکنم روزانه روی حولی کمکتون کنم. اگه مزاحمتان شده معذرت میخوایم و پس میرم. هیچی گپ است که میزنی رضی خانم. شما هر کاری که به من بتین و هر وقتی که بیاین بر من مزاحمت ایجاد نمیشه. من هر وقت برای انجام خدمت برای شما آماده هستم. هرچند اتاق من قسمت از خانه شماست ولی اوضاعش قابلیت شما رو برای ششتن نداره.
حالا که آمدین قدمتون مبارک است. بفرمایین بشینید. شما بشینین. صنف درسی نیست، درسای خصوصی است. خوب معلوم نمیشه که یک استاد ایستاده باشه. بشینین. یکی 2 تا سوال داشتم. دری، قسمت دری. میشه ناول برام تعریف کنی و چند تا مثال بزنی؟ ناول روایت ساخته شده ذهن انسان از زندگی است که جهان را شکل میده. خود واژه ناول یک واژه فرانسوی است که با ناولا در زبان ایتالیایی مترادف است. از زمانی که کلمه ساخته شده تا فی الحال خیلی تغییرات و تحولات زیادی ایجاد شده. در ابتدا ناول را به قصه هایی می گفتن که در قرون وسطی بیشتر رایج بود. خود ناول انواع و اقسام گوناگونی داره. اگر لازم باشه میتونم همیشه برات توضیح بدم. تشکر، عمقه کافی است. و اگه میشه سیمپل پرزنت تنس برام تعریف کو، چند تا مثال بده. درسته. ما در زبان انگلیسی 12 زمان داریم که simple present tense یا زمان حال ساده یکی از زمانهایش است. simple present tense اگر ما در زبان انگلیسی تعریف کنیم میگیم که simple present tense shows habitual action, general facts and daily activities. خود simple present tense از خود یک ساختار یا structure داره که عبارت از subject plus verb plus complement. مثلا از فعالیت هایی که ما روزمره انجام بدیم اگر یک مثال بگوییم میگیم که He plays tennis every week. یعنی او هر هفته تنیس بازی میکنه. و اگر با general fact ما یک مثال بگوییم میگیم که چون general fact حقیقت هایستن که هیچ تغییر نمیخوره. میگیم که Allah is one. یعنی خدا یکی است. تشکر. برای امشب عمقه کافی است. باز انشالله فردا بازم مزاحمت میشم. و به خاطر کمکایت بسیار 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 زیاد تشکر. کاری نکردم که ازم تشکر میکنم. رضی خانم میشه از تنی خواهش داشته باشم؟ چی میخوایی؟ قول میتین حاضر دنشین؟ اول باید گپایتانه بشنوم بعد از او گپای من میگم. چی میخوایی؟ خواهش من قسمی نیست که شما رو زحمت بده. مطمئن باش هر چقدر که سختم باشه تمام تلاش من میکنم که انجامش بده. چی میخوایی؟ رضی خانم لطفاً گپ مسوی برداشت نکنین. اگر ممکن باشه بعد از این روزانه ایجا با حضور داشت مادرتان یا روی اولی سر مشکلات درسی با هم گفتگو کنیم. پس استاد محترم میگن که از این به بعد از طرف شو مزاحمشان نشم و آرامششان به هم نزنم. شما رو به خدای رقم برداشت نکنیم. البته زحماتتون به جبران نمیمونه. به پدرجانم میگم که براتون حساب کنه. فکر میکنم باید خواهش ما یک بار دیگه براتون بگویم. تفره نرو. جواب سوال ما بده. جواب سوال تا نمیتون ولی خواهش من حتما عملی کنی لطفا. و یکی یک بار دیگه از سر خواهش میکنم درباره سوادم به پدر جانتان چیز نگوین. حالا چرا؟ مگر میشه طلا همیشه مس بمانه یا خورشید پشت ابر؟ رضی خانم از شما تشکر میکنم. مرا شرمنده نکنید. من نه طلاسم نه خورشید، فقط یک خدمتکار ساده هستم. وای با تعریفایی که شما میکنیم هم خودم گم نمیکنم و تا آخر عمر هم امیر رقم باقی میمونم. خانه‌تان احتیاج به یک نفر خدمت داره و من هم به می کار خوش هستم.
با این که دیگرها خصوصا پدرتان مرا به چشم یک نفر خدمت ببینه. میترسم اگه سوادم خبر شوه مرا در بازار کار دیگه برم بته و من از اجتماع خسته است و نیاز به یک جای آرام دارم. خواهش میکنم. حالا چرا؟ مگر از جامعه چی دیدی که قدر متنفر هستی؟ خواهش میکنم پشت جوابی سوال نگردین. با این که گذشتی من فراموش کنم. تا حالا هم کوشش کردیم که گذشتی من فراموش کنم و از این بعد هم قول میتونم کاملا فراموشش کنم. درست است. من به پدر جانم چیزی نمیکنم، اما اگه خودش فهمید دیگه من گناهکار نیست. دیدی پدر گپایی را که من گفتم راست بود؟ دیدم دخترم. دیدم که احمد چطور ما را اخفال کرد و فریب داد. فریب داد؟ چی میگی پدر؟ بله، فریب ما داد و این کار به اندازه مایرا نکرد که باور آدم نمیشه. من فکر میکردم که آدم با تجربه هستم، ولی حال فهمیدم که چی اشتباه بزرگی را مرتکب شدیم. من دیوانه بودم که از روز اول افکار منطقی جوان او قسمی که باید نفهمیدم. همیشه از خودم سوال میکردم که چطور میشه یک آدم بی سواد اینقدر منطقش قوی باشه. بله دخترم، و گفته خودش اگر دلش برای تو نمیسوخت خدا میدونه چند سال دیگه ما را رقم فریب میداد. شما به جای ازی که از احمد تعریف و تمجید کنین ازش بدگویی میکنین و توبیخش میکنین؟ نه دخترم، احمد آدم خوبی است. این روزگار است که گاهی اوقات آدم درمانده میسازه. خدا میدونه چی باعث شده که احمد نسبت به اجتماع قدر بدبین ساخته. ممکن است خیانت و اتهام دوستا و آشناهایش او را فراری داده باشه. ولی هرچی که است، احمد مرا به وظیفه انسانی آشناتر ساخت. اتفاقی که روز اول دیدنش افتاد، غیرت و شهامت ای جوان برام ثابت شد. کدام اتفاق؟ دختر گلم، احمد امی کارگر دیروز و دانشمند امروز آمد در سرای یک روز. فکر کنم پشت کار میگشت. رفیق کار خود با بسیار سختی انجام میداد طرفش آمد که کمکش کنه، حتی بدون پیسه. ولی الهی احمد مانع شد، نماندش. اون طرف سرای کسی دیگه هم بار داشت، خواستش که بارش ببره. نمیفهمم چی شد. احمد بنده خدا زیر بار در زمین افتاد. صاحب بارم دوید و چند تا زدش. دلم سوخت. رفیقه گفتم که بیارش شرکت. بعد از چند دقیقه که حالش کمی خوب شد، یک مقدار پیسه را برش پیش کردم که بگیره. میفهمی دخترم؟ دستم به خشونت پس زد. گفت مگه دیگر نیستم. گفت پیسه تا قبول نمیتونم تا زمانی که برات یک کار نکرده باشم. ازم خواست که اگه کدام کار برش داشته باشم.
هرچند که الهی احمد بسیار مخالفت کرد، ولی گفتمش که به عنوان خدمتکار در خانه استخدامش کنه. بعد از اویش هم خودت میفهمی دیگه. از کارتان راضی هستین پدر؟ نه تنها راضی دخترم، خوشحالم هستم. فقط نگرانی می است که احمد لایق جاروکشی نیست. متاسف هستم به ای که از روز اول طلا را از مس تشخیص داده نتونستم. اما شنیدین که خودش گفت از روز و روزگار فعلیش راضی است. خب ما چی کار به گپ احمد داریم دخترم؟ وظیفه انسانی هیچ حکم نمیکنه که بنده خدا را در حال خودش اله کنیم. اما او راضی است. خوب صحیح است. تا ختم امتحانات احمد دمی کار سابق خود میمانه. بعد از او یک کار دیگه‌ای که شایسته احمد باشه برش در نظر میگیریم. من فکر میکنم احمد لیاقت ایره داره که یکی از اعضای خانواده ما شود. بله دخترم. و خانواده من با وجودش افتخار کنن. درست است که ما شما نمیفهمیم که احمد کی است، چی کاره بوده، چی کار میکرد اصلا. ولی احمد هر کسی که است، هر چیزی که است، معلوم میشه که از یک خانواده بسیار خوب بوده. اوه ناوقت شد دخترم، برو استراحت کن. راستی گپ احمد یادت نره که گفت روزانه با حضور مادرت در اتاقش یادری اولی درسایتان بخونین. خب امیدوار هستم که امسال در درسایت موفق شوی. من هم زحمات احمد به طور شایسته‌اش جبران میکنم. شبتان بخیر پدر. مادر! مادر! بیا بالا. رازیه کتی بچه چی میکنه؟ کدام بچه؟ همین نفر خدمت میگم. درس میخوانه. درس میخونه؟ پیش خدمتکار درس میخونه؟ چطور خدمتگار با سواد بوده نمیتونه؟ مادر من خو میگم این آدم یک رامزاده 420 است، چرا گپ نمیفهمی؟ این سوادش کجا بود؟ چرا این رقمی سایل داری؟ شاخ کشیدیم؟ سلیم جان، من از راضیه کده به فکر تو هستم. این کلمات فحاشی را که تو به زبان میاری در فامیل ما از زبان هیچ کس نشنیدیم. جان مادری کلمات از کجا یاد گرفتی؟ که چه قسم آدم تو میگردی؟ گپ تیر نکن مادر. من میگم که این آدم بر از یه نظر بد داره. تو به فکر دو زدن ما به خدمتکار هستی؟ چطور غیرتت میگه خوردم رای احمد شیشته؟ معلوم دار است که خیرت میاد. خدا درساش کمک میکردی که برای احمد نمیشیشت. من اینقدر حوصله ندارم که بیای مغز ما به خاطر 2 تا دختر لودی تو او کنی. حوصله که نداری برش معلم میگرفتی. مادر معلم گرفتن وظیفه پدرش است، وظیفه من نیست. پدرش وظیفه خود انجام داد بچه.
رفت از احمد خواهش کرد که در درسام رای راضیه کمک کنه. سلیم جان، تو بهتر است که به فکر خودت باشی. حال روز به روز نگرانی مرا بیشتر کرده میره. چرا از وضعیت خودت چیزی نمیگی بچیم؟ وضعیت من نرمال است. چیزی هم نیست که براتان بگویم. رازی خانم نگران نباش. من برات قول میتونم بالاترین نمره صنف بگیری. از این قصه کو چقدر بنده آورده؟ بنده چی؟ بنده دلم دیگه چی ده؟ بگو ایر به کی روان میکنه؟ اگر نه من پرچه پاره میکنم. من عقل نگرفتیم استاد. شما مق ندارین که برقم پاره. برای فر پدر جان من عقل نگرفتیم. معلم بیشرف سرم تو زد که چرا نقل گرفتی. ما دخترای ما با کورس رایی نمیکنم که تنها خواندن و نوشتن انگلیسی و رسامی رو یاد بگیرن. راییشان میکنم که درست زندگی کردن یاد بگیرن. اگر شما از کورس نقل و تخلب و دروغگویی رو یاد بگیرین، دیگه اونجا مرکز آموزشی نیست، یک فسادخانه است. احمد است، وکیل مدافع خانواده رازی آمرزی.